امروز یه دونه آیپد پرو 12.9 اینچ نسل سوم مدل A1895 واسم اومده. اینجوری که میبینید دستگاه رو ببینید این صورت، اینجا دیسپلی، این قسمت پایین، اینجا یه تو رفتگی شدید داره و واسه اینکه بتونیم دیسپلی جدید رو هم بذاریم توش این قسمت رو باید یه ذره صاف کنیم که دیسپلی جدید توش بتونه بشینه و تصویر نمیده. شارژ میکنه، صداش میاد که داره شارژ میکنه اینا، ولی تصویر نمیده. خب این سه نورمالی هم هست با این ضربه هایی که خورده. بریم ما هم دیگه صفحه نمایش اینو عوض کنیم. خب کاری که میکنم اینه که اول اینجا ما دما رو مثلا تنظیم میکنیم روی 120 درجه. شروع میکنم اطراف رو گرم کردن. روی پد حرارتی هم میتونید قرار بدین، با پد هم دستگاهتون رو گرم کنید. تا چون من قبلا این کارو کردم سعیم بر این هست که ویدیوها همیشه یه تازگی توشون داشته باشه. واسه ممکنه که یه مدل تعمیر رو هر سری یه جور دیگه انجام بدم. بعد با این مکش ها این که من میبینید الان دارم با این قطعه کار میکنم واسه اینکه این یه دیسپلی سالمی نیست که من دارم اینو در میارم. دیسپلی های سالم و اینجوری در نمیارن، یه قراره بعداً استفاده کنیم. ولی این دیسپلی چون کاملا داغون هست، هم خود دیسپلی هم تاچ کلا دیگه رفته، واسه همین من دارم این شکلی باز میکنم که همونجوری که گفتم یه ذره فرق کنه با ویدیوهای دیگه. اینجا فقط یه نکته‌ای که داره باید حواستون به این کابل سنسورها باشه که اونو خراب نکنین. چرا که ببینید من اینو از اینجا اگه آزاد کنم این قسمت ببین یه ذره باید اینو بیاریم پایین. اینجا کابل سنسور هامونه. این قسمت این دوتا پیچ رو باز میکنم. اگر تصویر رو سخت میبینید میتونید قشنگ زوم کنید روی تصویر و از حالت نزدیکتر هم ببین. نکته جالبی هم که هست، این الان چندمین آیپدی هست که تا الان باز نشده و تعمیر نشده. من باز میکنم برای تعمیر. چندین بار متوجه این نکته شده که چسبایی که توی این قطعات استفاده میشن، این فویل های آبی رنگ پشت چسبا کنده نشدن از حالت کارخونه. این فویل های آبی رنگ، این کابل ها ببینید به طور مثلا یه کابل دیسپلی مکبوک هست، اینا روی قسمت های چسبشون این فویل های آبی رنگ رو دارن. میبینید این فویل ها رو، اینا توی کارخونه خیلی وقتا پیش میاد که اصلا بلند نمیشن و قطعات چسبیده نمیشن به شاسی دستگاه. این الان بار چندم من دارم اینو میبینم، چون این دستگاه تا حالا اصلا باز نشده، یعنی نمیتونید به این که تعمیر شده حالا کسی که تعمیرش کرده یادش رفته. یعنی تقریبا میتونم بگم من از هر 10 تا دستگاهی که باز میکنم 3 تاش این شکلیه. یعنی 3 تا واقعا زیاده برای آیپدی که زمانی که عرضه میشه 1000 خورده یورو قیمتشه، دلار قیمتشه. حالا کاری اونم نداریم دیگه، همینه. اینجا اون دو تا پیچ سنسور که باز کردیم، 5 تا پیچ اینجا داریم. ما روی این شیلدی که کابل های دیسپلیمون متصل میشه، بذاری من این شیلد رو برات باز کنم. خب ببین این شیلد رو که در بیاری
اینجا یه دونه، 2 تا، 3 تا و 4 تا کابل داره. این دیسپلی رو من میذارم این طرف فعلا. بعد از اون من این گوشه ها رو قشنگ اینجوری الکل میزنم و این چسبایی که مونده، این گوشه ها که کثیف شده، اینا رو پاک میکنم، چون که این چربی باعث میشه که چسب جدید من خوب نچسبه. این قسمت آب خوردگی شدید داره. حالا برای این گوشش که این شکلی میبینی اینجا چیکار میکنم؟ با یه همچین دستگاهی شروع میکنیم به اینکه اینو اینجوری صاف کنیم. خب کار بعدی من چیه؟ اینکه این کابلی که من اینجا میبینید، این کابلی که انتقال داده میشه به دیسپلی جدید. این 2 تا کابل ببین از اینجا باز میشه و همینطور این 2 تا قطعه آنروبای اینجا. یه قطعه دیگه هم که باز میشه، این سنسورهای بالا هستن که برای باز کردنش میتونی اینجوری یه مقدار الکل این شکلی بلند کن. این قسمت وسط که رسیدیم، اینجوری که خودت راحت تری با حرارت یا با هر چیزی، این 2 تا میکروفون و سنسور رو میتونی بیاری بالا به این صورت. خب کاری با این دیسپلی نداریم، این دیسپلی جدید رو بیاریم. این از دیسپلی جدید. خب این ابتدا 2 تا پیچاش من به این چسب 2 طرفه میزنم. نه یا این با چسب قطره و چسبونید، چسب 2 طرفه دوست شماست. خب این قسمت رو دوباره توضیح میدم چون ویدیو قطع شد، حافظه دستگاه پر شده بود. من این قسمت رو اومدم با چسب 2 طرفه چسبوندم، اینجا چسب 2 طرفه زدم، اینو چسبوندم و یه توضیح کوتاه هم راجع به این که هر چسبی رو استفاده نکنید واسه هر نقطه‌ای. برای این قسمت ببین من محل قرارگیری این آهنربام از روی خود بدنه میتونم اینجوری پیدا کنم. این قسمت رو چسب میزنم به این صورت، آهنربامو میذارم روش، تمام. محل قرارگیری رو پیدا میکنم، یه مقدار چسب و آهنربا رو میذارم روش. این هست. حالا هم میریم دستگاه رو یه تست کنیم. باتریمو میبندم، دستگاه رو میزنم به شارژ. دوازده ولت همونجوری که باز کردیم. دوباره اول میایم قسمت پایین، شیلد رو میذاریم روش، مطمئن بشین همه کابل ها متصل هست. پیچاتو که بستی، این سنسور بالا رو هم متصل میکنی، دیسپلیت رو یه ذره میاری پایین، شیلدش رو میذاری روش و پیچش رو میبندی. این هم از این. و اینکه همه چیزش رو که تست کردم اون وقت میبندم. حالا به خاطر اینکه ویدیو طولانی نشه اینو من باید بذارم اول 100% شارژ بشه، تست و این داستانا، چون همه چیز تمومه دیگه، فقط دیسپلی باید چسبیده بشه. پس حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن، چون ویدیوهای لایو میذارم بعضی وقتا، میتونی توی لایو ها واسه نوتیفیکیشن میاد توی لایو ها شرکت کنی. سوالی هر چیزی هست واسم توی کامنت ها بنویس، کامنت ها رو جواب میدم، من رو میخونم.
و لایک کن ویدیو رو. تا ویدیوی بعد.